به نظرم بیشتر از این نیاز نیست تو بیمارستان بمونه. کارای ترخیصشو انجام بده تا شبم مرخصش کن. آخه دکتر، این هنوز اسمش هم یادش نیومده. چطوری همینجوری مرخصش کنیم؟ آخه کجا بره؟ تو چند ساله داری تو این بیمارستان کار میکنی؟ 7 سال. مریضایی که فراموشی گرفتنم دیدی؟ بله دکتر. خودت میدونی چقدر طول میکشه تا حافظه‌شون برگرده، درسته؟ بله دکتر. برگه ترخیصشو بنویس و مرخصش کن. دکتر ولی من که قبلا بهت گفته بودم نمیخواد اینقدر بهش دل ببندی. تو کار خودتو بکن. چرا از دست من عصبانی میشی؟ مگه من گفتم عزیزت از اینجا بره؟ مریم، خودت فکر کن دیگه. این بیچاره تا کی باید اینجا بیفته؟ معلوم نیست چقدر طول میکشه تا حافظش برگرده. خودت هم اینو خوب میدونی. اینم میدونم که برای اینکه خوب شه باید حسابی بهش رسیدگی بشه. اون نمیتونه از خودش مراقبت کنه. بعد چطوری میخواد داروهاشو بخوره؟ کجا میخواد بره؟ با یه مددکار حرف میزنیم. اگه هم بخوای میتونی از احوالش با خبر باشی. سعی کن اینو درک کنی.